سلام، سیما هستم و اینجا کانال سی چاکلته. توی این ویدیو قراره در مورد نقش چربی در شکلات باهاتون صحبت کنم. در واقع چون تمام مطالب در مورد شکلات ریل یا واقعی هست و چربی موجود در شکلات ریل هم فقط کره کاکائو هست، پس توی این ویدیو دارم اختصاصا در مورد کره کاکائو صحبت میکنم. هرچند میان که کره کاکائو رو حذف میکنن، جایگزین میذارن یا مقدارش رو کم میکنن، از چربی های دیگه استفاده میکنن که اون مبحث رو توی ویدیو بعدی با عنوان CBS و CBE و CBR کامل براتون توضیح میدم. با من همراه باشید. اولین خصوصیتی که کره کاکائو داخل شکلات ایجاد میکنه تاثیرش روی بافت و اون حالتی که داخل دهان داره، یعنی در واقع ماوس فیل داره. کره کاکائو یه جورایی مسئول اون بافت خامه‌ای و نرم شکلات هست. البته بعد از اینکه از میزان گرایندینگ دونه های کاکائو بگذریم، این نرمی و بافت خامه‌ای برمیگرده به کره کاکائو داخل شکلات. همونطور که میدونید 50% از نیبزی که ما داخل شکلات استفاده میکنیم 50%ش کره کاکائو هست و مابقیش ماده جامد هست که حالا توی شکلات سازی علاوه بر اون کره کاکائو هم اضافه میکنن تا بافت مطلوب تری رو از شکلات بگیرن. نقطه ذوب کره کاکائو حدود 34 درجه سانتیگراده، یعنی از دمای بدنمون پایین تره. برای همینه که وقتی که شکلات رو داخل دهان میذاریم کره کاکائو شروع به گرم شدن میکنه و کم کم آب میشه که با آب شدنش اون عطر و طعم اصلی شکلات آزاد میشه و در واقع اون بافت نرم و خامه‌ای رو ما میتونیم از شکلات بگیریم. یعنی در واقع بخشی از اون ماوس فیلی که ما داریم از شکلات داخل دهانمون حس میکنیم به خاطر آب شدن کره کاکائو هست. دومین نقشی که کره کاکائو داخل شکلات داره آزاد شدن عطر شکلات هستش. در واقع کره کاکائو یک حمل کننده عطر شکلات هست. در واقع ترکیبات فراری که داخل شکلات هستن و همونها باعث ایجاد عطر و طعم داخل شکلات میشن، اکثرشون محلول در چربی هستن. یعنی ما اون عطر و طعم رو خیلی قوی تر میتونیم حس کنیم وقتی که داخل چربی حل میشن. حالا این چربی داخل شکلات همون کره کاکائو هست. برای همینه که وقتی که شکلات رو داخل دهانتون میذارین، به محض اینکه کره کاکائو شروع به آب شدن میکنه، اون عطر و طعم شکلات رو ما قوی تر حس میکنیم تا زمانی که فقط یه تیکه شکلات رو جلوی بینیتون قرار میدین و اون رو بو میکنین. کره کاکائو باعث ثبات و پایداری ساختار شکلات میشه. یعنی چی؟ یعنی باعث میشه که شکلات شکل ظاهری خودش رو بعد از تمپر کردن در دمای محیط حفظ کنه و زود دفرمه نشه. این یکی دیگه از تاثیرات چربی، یعنی همون کره کاکائو داخل شکلات است. براقیت و اسنپی که در شکلات هست در واقع به خاطر کریستالیزاسیون کره کاکائو در شکلاته. اگر ویدیو تئوری تمپرینگ رو که قبلا براتون گذاشتم دیده باشن، الان دیگه میدونید که کره کاکائو یک پلیمورف هست، یعنی به فرم‌های مختلفی میتونه کریستالیزه بشه و حالت جامد به خودش بگیره. اما هر فرمی میزان پایداریش و نقطه ذوبش با فرم‌های دیگه متفاوته که حالا پایدارترینش و ایدئالترینش در شکلات سازی فرم بتا یا فرم 5 هست که بهترین نقطه ذوب و اسنپ و در عین حال براقیت رو میتونه به ما بده. تأثیر بعدی کره کاکائو در شکلات تأثیرش روی ویسکوزیته شکلاته. ویسکوزیته در واقع همون غلظت شکلاته. یعنی هرچی کره کاکائو شکلات ما بیشتر باشه در واقع غلظت شکلاتمون کمتر میشه، یعنی ویسکوزیته‌مون کمتر میشه
و این خاصیت کجا به کارمون میاد؟ موقع مولدینگ و کوتینگ. برای همین یعنی کره کاکائو یک تاثیر مستقیم روی خواص رئولوژیک شکلات داره که در مورد خواص رئولوژیک هم یک ویدیو جداگانه ضبط کردم که داخل دسکریپشن لینکش رو میذارم. در واقع شما با بازی کردن میزان کره کاکائو داخل شکلات میتونید خواص رئولوژیک شکلات رو تغییر بدین تا به اون خاصیتی که مد نظرتون هست، یعنی کاری که میخواین با اون شکلات انجام بدین، برسین. کره کاکائو در داخل شکلات در واقع کالری اصلی شکلات رو تعیین میکنه. یعنی کالری اصلی شکلات برمیگرده به کره کاکائو داخل اون. در واقع اکثر چربی ها یا میشه گفت همه چربی ها کالری بالایی دارن که کره کاکائو هم از این قضیه مستثنا نیست. برای همین وجود کره کاکائو داخل شکلات باعث شده که شکلات یک ماده غذایی با انرژی بالا باشه که این خاصیت میتونه هم مفید باشه هم مضر باشه که این برمیگرده به میزان مصرف روزانه شما در شکلات و همچنین به آناتومی و واکنش بدنتون نسبت به شکلات و در این حال نسبت به چربی ها. کره کاکائویی که داخل شکلات هست در واقع یک سری خواصی داره که باعث ایجاد یک سری اثرات مثبت روی جنبه‌های تغذیه‌ای شکلات میشه. حالا بخوام خیلی ساده تر بگم، قبلا هم توی ویدیو تمپرینگ شکلات براتون توضیح دادم که 3 اسید چرب اصلی که داخل کره کاکائو وجود داره. یکیش اسید اولئیک هست که این اسید اولئیک در واقع یک اسید چرب غیر اشباع هست و مشابه اسید چربی هست که داخل زیتون و روغن زیتون وجود داره که این اسید چرب بسیار برای قلب و عروق مفیده. 2 اسید چرب دیگه، یکیش پالمیتیک اسیده و یکیش هم استاریک اسید که اینها اسیدهای چرب اشباع هستن، اما مثل سایر اسیدهای چرب اشباع باعث بالا رفتن کلسترول خون نمیشن و در واقع یکی از نقش هاشون اینه که شکلات رو یا کره کاکائو رو باعث میشن که کره کاکائو در دمای محیط حالت جامد داشته باشه و شکل ظاهری خودش رو حفظ کنه. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه هم بودین. اگر ویدیو رو دوست داشتین ممنون میشم با لایک کردنتون از کانالمون حمایت کنید. توی ویدیوی بعدی قراره به طور مفصل در مورد CBS، CBE و CBR در شکلات باهاتون صحبت کنم.